سرنوشت مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا به کجا رسید؟ آیا این مذاکرات به شکست انجامیده یا احتمال رسیدن به یک توافق موجوده؟ آیا ما با خطر حمله نظامی از سوی اسرائیل و آمریکا به مواضع جمهوری اسلامی در داخل روبرو هستیم؟ آیا خطر یک جنگ تمام عیار ایران رو تهدید میکنه؟ در صورت این حملات نظامی یا چنین جنگی موضع اصولی و صحیح یک اپوزیسیون دموکرات و آزادیخواه چیست؟ شادی امین هستم. در برنامه ولتاژک این هفته به این سوالات پاسخ میدم. کوتاه بگم که در چه وضعیت سیاسی به سر میبریم، در چه وضعیتی داریم حرف از احتمال حمله نظامی اسرائیل به ایران میزنیم، یا اینکه اساسا این احتمال وجود داره یا نه. شاهد انفجار در بندر عباس بودیم که صدها کشته به جا گذاشت، بیش از 1300 زخمی و عده زیادی هنوز مفقود هستن. از انفجار کارخانه مقواسازی در نظرآباد اسم میبریم، از انفجار در مشهد اسم میبریم، در تهران و بسیاری اتفاقات این چنینی که عده‌ای تحت عنوان انفجارهای زنجیره‌ای ازش اسم میبرن تا در واقع ذهنیت رو ربط بدن به اینکه میتونه کار اسرائیل بوده باشه. البته که بخشی از جمهوری اسلامی هم بعدش نمیاد اینو بگه، برای اینکه مسئولیت خودش در این قضیه، در این کشته ها از بین میره و راحت میشینه میگه کار اسرائیل بوده. واقعیت اما اینه که در بسیاری از این اتفاقات خود جمهوری اسلامی دخیل بوده، مثل انفجار بندر عباس. اگر به رسانه‌های خارج از ایران نگاه بکنیم، اسرائیل داره میره که ایرانو بزنه. اگه به رسانه‌های داخل ایران نگاه بکنیم، مذاکرات با آمریکا امری است که رو به توافق و نهایی شدنه. تفاوت این نظریات نشون میده هر کدوم از این طرفین به چه سیاستی روی میارن تا مردم رو همراه خودشون بکنن، چه چیزی رو مطرح میکنن تا بتونن سیاست خودشون رو پیش ببرن و هر کدوم چه منافعی دارن. جمهوری اسلامی منافعش در اینه که بگه در عرصه بین‌المللی موفقیتی حاصل کرده، وزیر امور خارجه عربستان رو باش دیدار داشته، با پاکستان مذاکراتی داشته و همچنین مذاکراتش با آمریکا رو به بهبوده. از سوی دیگه نیروهایی در خارج از ایران در بین اپوزیسیون هستن که امیدشون به یک حمله نظامی از سوی اسرائیل و انهدام یا اونطور که خودشون میگن فروپاشی از درون با این حمله نظامی تکمیل بشه و راه رو برای رسیدن اونها به قدرت هموار بکنه. ببینیم این تحلیل ها چقدر واقعی است. بسیاری از مردم در داخل کشور به دلیل بی‌اعتمادی واقعی و مستدلشون علیه جمهوری اسلامی و رسانه‌هاش در موضوع بندر عباس، در موضوع آتش سوزی نظرآباد باور نمی‌کردند که این میتونه تصادف و سوء مدیریت و با مسئولیت جمهوری اسلامی باشه، بلکه اون رو گاهن به حملات یا خرابکاری‌های از سوی اسرائیل مرتبط می‌دونستن. در این مرتبط دونستن آرزویی هم نهفته است، امید به این که یک کشور دیگه با نیروی نظامیش بیاد و بالاخره این جمهوری اسلامی رو بندازه و ما رو از شرش خلاص بکنه. اما آیا واقعا اسرائیل چنین تمایلی داره که وارد یک جنگ تمام عیار با ایران بشه؟ آیا آمریکا خواهان هم چیزی هست؟ آیا سیاست ترامپ اساساً حمله نظامی و جنگ افروزی به شکل گسترده‌ای که بشه اسمش رو جنگ گذاشت رو داره؟ وقتی میخوایم پاسخ این سوالات رو بدیم، برمیخوریم به اینکه این بحث حداقل در فضای سیاست ایران بیش از 20 ساله که جاریه. بیش از 20 سال هست که با روشن شدن فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی، دولت بوش پسر در آمریکا، یعنی نزدیک به 19 سال پیش، همین تهدیدات، همین موضوعات رو مطرح میکرد و جمهوری اسلامی همین حرفها رو در رابطه با سیاست صلح‌آمیز اتمیش میزد. حتی اون موقع شورای امنیت سازمان ملل نیز وارد بازی شده بود. امریکا امروز به یقین همتون میدونین که ممکن نیست که شورای امنیت سر موضوعی به نام ایران
بتونه توافق بکنه. ترکیب شورای امنیت و سیاست‌های بسیار متفاوتشون در رابطه با جمهوری اسلامی اجازه همچین تصمیم گیری مشترکی رو به این شورا نمیده. در سال 2006 هم عده بسیاری مطرح می‌کردن که باید شوراهای صلح گذاشت. جلساتی برگزار شد راجع به اینکه سیاست ما در صورت جنگ احتمالی چیست حرف زده شد و من یادم میاد که همون موقع بحث سر این بود که فاصله بین مقابله با جنگ و افتادن به دام دفاع از جمهوری اسلامی فاصله بسیار ظریفی است که میبایست مراقب بود که در صورت عملی شدن چنین تهدیدهایی از سوی آمریکا و حمله نظامی به ایران ما به عنوان اپوزیسیون دچارش نشیم. در عین حال پشت سیاست جنگ طلبانه جریاناتی یا دولت‌هایی مثل آمریکا و اسرائیل نیفتیم. ولی من همچنان از استفاده از واژه جنگ برای این درگیری امتناع میکنم. به نظرم بهتر و دقیق‌تر اینه که از درگیری‌های نظامی محدود اگر چنانچه حاصل بشه، اگر بخواد انتقام هم بگیره از حملات حوثی‌های یمن به حوالی فرودگاه تل‌آویو، دقیقاً معناش حملات مشابهی با موشک به یک سری نقاطیه که از لحاظ اسرائیل و البته FTD نهاد دفاع از دموکراسی ها در آمریکا یعنی سعید قاسمی نژاد ها بهشون داده میشه. نقشه‌ای که اسرائیل برای حمله تنظیم میکنه با همکاری اونهاست. امری که اگه یادتون باشه رضا پهلوی گفت خط قرمزش حمله نظامیه، اما همکاراش دارن برای اون حمله نظامی خوراک جور میکنن، نقشه راه میریزن. The West, Israel should not attack at this point? Well, first of all, I cannot, as a patriot, as a nationalist, accept any kind of military intervention against my country. I've always been against it. That's my red line. So I know you've got some maps of what you think exactly could be happening here in these next hours of where Israel could choose to strike. What's first? Well, first of all, as you say, I think it's a matter of when and where and how strong and in what order. And this is based, the maps that we're seeing is based on the experts at FDD, Benham Ben Taleblu, Andrea Stricker, Said Ghaseminejad, and Mark Dubovitz, and the FDD visual intelligence team. What we've done is to analyze, first and foremost, the military infrastructure that Iran has in place, which probably will be the first target of an Israeli attack. There are specific bases where the assessment is that می‌بینید تناقض در نوع وطن دوستی اینا با اون کسانی که میخوان خودشون تکلیفشون رو با جمهوری اسلامی یکسره بکنن. با هر گونه جنگ و حمله نظامی مرزبندی جدی دارن. میدونن به تجربه جنگ ارتجاعی 8 ساله که البته امروز دیگه بین اپوزیسیون و خودیای جمهوری اسلامی جا افتاده که جنگ مقدس و دفاع از میهن بوده، تا حدی که شاهزادهشون میاد میگه این دستشو میکشه رو نقشه ایران و میگه من براش رفتم جنگ. البته فقط اعلام کرد که میره زیر دست فرماندهان سپاه و حاضر به عنوان خلبان در اون جنگ شرکت کنه و یک سپاهی صادق مدافع میهن باشه. این پرچم اینجا میبینید. من وقتی که در نیرو هوایی ایران دوره میدیدم، زمان جنگم برای دفاع از خاک مملکت رفتم. وقتی که نگاه میکنم ایران منه. وقتی که بر فراز کشورم پرواز میکردم نگاه نمیکردم زیر پام ببینم که خب این کدوم منطقه است. خاک کشورم بر من فرق نمیکنه کدوم قسمتش. امروز چرا نمیگن؟ امروز چرا نمیگه اگه جنگ بشه من میرم دفاع میکنم؟ برای اینکه اینها این حمله نظامی رو با به قدرت رسیدن خودشون گره زدن. در اون موقع نه این شانس رو داشتن نه جهان نگاهی به ایشون داشت. امروز این شانس رو میبینن. تنفر از جمهوری اسلامی رو در بالاترین سطحش از سوی مردم ایران میبینن و فکر میکنن این مردم که انقدر هزینه دادن حاضرن خونه و کاشانه‌شون هم زیر بمب‌های آمریکایی و اسرائیلی داغون بشه تا آقا حضرات بیان و بر خرابه‌های و ویرانه‌های خونه‌های اونها حکومت بکنن. اگر رسانه‌های مثل ایران اینترنشنال رو ببینید، همونطور که در اوایل انقلاب ژینا و خیزش سراسری 1401 جوری حرف می‌زدن مثل این که فردا
داره جمهوری اسلامی میفته و سرانش دارن میرن فرار میکنن میرن ونزوئلا و چمدونای پولشون و خانواده هاشون رو معیشن دارن میرن، امروز هم دارن جوری حرف میزنن که انگار تصمیم حمله همین دیروز گرفته شده و به اینا رسیده. در ایجاد یک فضایی که در واقع ما متوجه نشیم که دیپلماسی نوع اسرائیل و آمریکا دائما در این سالها توأم بوده با تهدید نظامی. جمهوری اسلامی به استقبال این نوع دیپلماسی رفته، برای اینکه تحت عنوان خطر حمله نظامی دائم تونسته هم در درون سرکوب بکنه، هم به موضوعات معیشتی مردم بی توجه بمونه، هم موضوع آزادی رو در مقابل امنیت و حمله خارجی قربانی و سلاخی بکنه و این کار رو امروز هم میکنه. بین جنگ و درگیری نظامی گفتم که فرق هست. جنگ در واقع حل مناقشات یا اختلافات سیاسی با ابزار نظامی است در سطح گسترده. درگیری نظامی برای من استفاده از روش نظامی است، استفاده از ابزار نظامی در پیشبرد یک سیاستی است که دیپلماسی یا ارتباطات یا منافع مشترک درش رول بیشتری بازی میکنه. به این معنی هر درگیری نظامی نمیتونه به گستردگی که در جنگ از ابزار نظامی استفاده میشه نام برد. درگیری نظامی یعنی اتفاقی که در طی ماه‌های گذشته به کرات بین ایران و اسرائیل رخ داده. ایران با موشک زده، اسرائیل با موشک زده، ولی هنوز ما جنگ و گستردگی جنگ و تأثیرش روی زندگی مردم، انهدام خونه‌ها و شهرها، منابع کشور، اثرات مخرب زیست محیطی و غیره رو شاهدش نیستیم، یا لااقل به طور مستقیم شاهدش نیستیم. این فرق درگیری نظامی یا موقت و محدود با یک جنگ نظامی گسترده است. اما در هر دو حالت مهمه که حواسمون باشه که در پی هر شلیک منافع معینی داره عمل میکنه و دنبالشه. در پی هر تهدید منافع معینی داره عمل میکنه. این هم شامل جمهوری اسلامی و قاسم بصیرش میشه، هم شامل عملکرد و عملیات اسرائیل میشه. اما تا جایی که به سوال آیا مذاکرات به پایان رسیده که برخی سعی میکنن تحت عنوان پایان مذاکرات ازش اسم ببرن، من معتقدم این مذاکرات ادامه خواهد داشت. ترامپ رسما اعلام کرد که در جستجوی ادامه مذاکراته. جمهوری اسلامی رسما اعلام کرد که خواهان ادامه است و منتظر تصمیم عمان هستش به عنوان کشور میزبان. و البته فراموش نکنیم تحولاتی در هیئت دولت آمریکا جاری است که میتونه در وقفه این مذاکرات نقش داشته باشه. و از این جنبه من فکر میکنم که ما با یک در واقع حملاتی روبرو هستیم که کنار بازی دیپلماسی ایران با آمریکا قراره که تقویت بکنه موضع طرفین رو. اسرائیل قطعاً بدون توافق آمریکا، بدون حمایت آمریکا، اقدامی علیه ایران در حین مذاکرات نخواهد کرد. به هر سو هماهنگی بین ایران، آمریکا و اسرائیل برای هر گونه اقدامی علیه ایران مهم هست. اما این به این معنی است که نتانیاهو با حمله حوثی‌ها یا حملات دیگه به خاک خودش بهانه‌ای برای حملات نظامی و درگیری‌های نظامی در ایران پیدا نمی‌کنه. چرا؟ قطعاً می‌کنه. قطعاً هم ازش استفاده خواهد کرد برای امتیاز گرفتن، برای دست بالا رو داشتن، برای یافتن مشروعیت بین‌المللیش در دفاع از خودش. قطعاً ما با یک جنگ وسیع به معنای کلاسیکش روبرو نخواهیم بود. با یک درگیری نظامی موقت و هدفمند روبرو خواهیم بود. و این درگیری نظامی رو هم جمهوری اسلامی ازش استقبال میکنه، هم دولت اسرائیل. منافع اینا در ایجاد رعب و وحشت، در درگیر کردن مردم با موضوع جنگ، در سرمایه‌گذاری روی تسلیحات نظامی و امنیتی است.
کاری که جمهوری اسلامی تمام این سالا که ببینید همین الان قاسم بصیر معرفی میکنن به ما. حالا نوبت به انتشار اولین تصویر از تست جدیدترین موشک بالستیک ایران میرسد. موشک بالستیک سوخت جامد قاسم بصیر. جدیدترین ارتقا که اکنون در تمامی شهرهای موشکی این ارتقا انجام شده. آخرین تست عملیاتی این موشک 28 فروردین ماه امسال بوده. از نظر بالک هم تغییراتی معلوم ایجاد شده در ساختار خود موشک. ما هم در بحث هدایت هم در بحث مانور، یعنی مانور برای عبور از لایه‌های پدافند هوایی، برای اینکه از لایه‌های مختلف پدافندی عبور کنه قابلیت مانور داره و اکنون با این دقت میتواند عملیاتش را انجام دهد. برای نشان دادن دقت سر جنگی این موشک، مواد انفجاری داخل کلاهک موشک با کمترین حد خود گذاشته شده. یعنی ما الان اینو جوری طراحی کردیم که به راحتی بتونه تادو عبور کنه ازش با انجام مانور و مقاومت در مقابل جنگ الکترونیک از سامانه‌های پدافندی ضد بالستیک عبور کنه. هدفش پاتریوت و هر چی که هست دیگه. حالا یعنی مانوفذیریش بیشتر شده. یعنی سر جنگی خودش مانوفذیریش بیشتر شده. بیشتر شده از این لایه‌ها میتونه عبور. هدایت جی پی اس هم نداره. نه خیر، اصلا در مقابل جنگ الکترونیک در هر صورت هدفشون میزنه. مردم نون ندارن، برق ندارن، اینا مشغول قاسم بصیر درست کردن. هم موشکر دارم میگم ما. اسرائیل هم دست کمی از اینا نداره. ولی واقعیت اینه که فضای ایجاد شده حول این که احتمال یا خطر جنگ قطعی است از سوی جریاناتی است که میخوان. برید ببینید اون ایرانیانی که هوادار رضا پهلوی هستن چطور با عشق راجع به سخنگوی وزیر دفاع یا سخنگوی سابق ارتش اسرائیل حرف میزنن. ببینید چطور سکوت کردن در اطور نسل‌کشی در غزه. وقتی از متحدین در منطقه حرف میزنن و ایران رو پیام‌آور صلح در منطقه میخونن، چطور دائم خطابشون رابطه با اسرائیله و هیچ حرفی از فلسطین نیست. ببینید چطور هوادارانشون صحبت از پودر کردن کودکان فلسطینی میکردن در زمانی که اسرائیل حملاتش رو شروع کرده بود. چنین وقاحت و علاقه به جنایتی مردم ایران رو هم قربانی میکنه برای قدرت خودش. تبلیغاتی که دارن میکنن اینه که مردم انقدر هزینه دادن که حاضرن حتی اسرائیل موشک بارونشون کنه. همه یوتیوبراشون که کار و زندگیشون تبلیغ خشونت و نفرت پراکنی است، دارن در لفافه و آشکارا به استقبال جنگ میرن. مثلا گاهی اوقات بعضیشون آدمای شناخته شده شونو میان زیر پست‌های مقامات اسرائیلی می نویسن بابا برو بزن دیگه، خستمون کردی. عده‌ای هم که انگار از کیسه خلیفه میبخشن میان میگن میزان کشته شده های از طریق سوانح رانندگی بیشتر از خطراتیه که یک جنگ میتونه برای انسان ها تو ایران داشته باشه. در واقع میگن کشته های سوانح انقدر زیاده که اصلا در مقابل یه جنگی که باعث بشه جمهوری اسلامی بیفته مهم نیست. پس چرا جنگ نشه؟ و یه جوری راجع به جون مردم حرف میزنن مثل این که دارن راجع به سوسکایی تو حمام خونه مادر بزرگشون حرف میزنن یا شاید خونه خودش. یک جامعه‌ای که جنگ تجربه میکنه، جامعه‌ای که وارد یک ترامای اجتماعی میشه، جامعه‌ای که در 30 سال کامل خونه و زندگیشو از دست میده و عزیزانش رو از دست میده، تمام زندگیش منهدم میشه به یک معنایی، چنین جامعه‌ای رو ساختن بسیار بسیار سخت‌تره. به لحاظ روانی ترمیمش بسیار دشوارتره تا اینکه کسی در یک سانحه رانندگی جونش رو از دست بده. هرچند اگر تعداد این بالا باشه، تعداد این کشته با یک جنگ ویرانگر و تأثیرات روانی اون بر جامعه اساساً قابل قیاس نیست. نکته بعدی که عنوان میشه اینه که خب بالاخره چی کار کنیم؟ هی میگین جنگ نشه، اسرائیل هم حمله نکنه، آمریکا هم حمله نکنه. خب هی میایم تو خیابون اعتراض میکنیم چیزی نمیشه. شما نشستین تو خارج از کشور درد ما رو نمیفهمیم. آیا بعد از 47 سال تجربه بسیار بسیار
سخت زیر سایه جمهوری اسلامی آدما رو به اینجا نمیکشونه که بگن بابا هر کی بیاد بهتر از ایناست، هر جوری هم بیان بهتر از موندن ایناست. خب بذارین 4 تا بمب مندازن دور و بر پاستور و بیت خامنه ای. حالا اونایی هم که دور و برش میمیرن مثل خودشن دیگه، اینا که تا شوهای چند کیلومتری اعوان انصار خودشونو مسکن دادن، چه اشکالی داره؟ حالا 4 تا اونجا رو میزنه، 2 تا مرکز نظامی جمهوری اسلامی رو میزنه. بعد چی میشه؟ بعد چی میشه؟ فرض کنیم امروز زد بیت خامنه ای و امروز زد. آیا مردم آمادگی دارن که در خلأ قدرت سازمان یافته جمهوری اسلامی، در خلأ قدرت نظامی جمهوری اسلامی برای سرکوب داخلی بیان و قدرت بگیرن؟ یا فرماندهانی از سپاه امکان یک کودتا رو برای خودشون میبینن و واردش خواهند شد؟ اینا هم نقشه دارن برای این روزها. فکر نکنید فقط ما بهش فکر کردیم. اونا هم نقشه دارن که اگر زد چه کنیم، اگر زد کجاها رو زودتر کنترلشو به دست بگیریم تا مردم نریزن تو خیابون. آیا این مردم آنقدر سازماندهی دارن و آنقدر رهبران مبارز و فکر کرده و سازماندهی دارن که در اون مسیر راهنماییشون کنه، در اون مسیر ببرتشون که بریزن نهادهای قدرت رو بگیرن، خودشون سازماندهی محلات رو به عهده بگیرن، کارخونه ها و غیره رو در دست بگیرن؟ اگه دارید آمادش کنید. آنچه که من میگم این نیست که بد میشود اگر به خامنه ای بمبی زده شود. این نیست که اشکالی دارد اگر مراکز نظامی سپاه ناکارآمد شود و از کار بیفتد. بحث بر سر اینه که چه اتفاقی فردای اون روز میفته. آمادگی برای اون خلا مهمه و نگرانی من دقیقاً اینه که علیرغم این کشتارها، علیرغم هزینه‌ای که در یک حمله نظامی احتمالی جامعه ایران متحمل میشه، نتونه از این وضعیت به نفع خودش، به نفع قدرتگیری یک نهاد یا جریان دموکراتیک استفاده بکنه. و این اتفاقا بسیار محتمله. بسیار محتمل هستش که نیروهای استبدادگر، نیروهای که از امروز دندون تیز کردن بر منابع طبیعی این ملت و بر تمام ثروت این جامعه دست بندازن، اونا هستن که خواهند گرفت. در واقع روز از نو، روزی از نو. و البته اگر ما مخالف این سیاست هستیم باید خیلی حواسمون باشه که این موضوع باعث نشه که فکر کنیم موضوع کل سرنگونی جمهوری اسلامی میبایستی مورد پرسش قرار بگیره. من تأکید میکنم همونطور که در افغانستان دیدیم، همونطور که در عراق دیدیم، با حمله نظامی یک کشوری که منافع خودش رو دنبال میکنه به ایران، ما به اون دموکراسی که 46 سال این مردم دارن براش هزینه میدن قطعا دست نخواهیم یافت. بر ویرانه های جنگ نیست که کشور رو میتونیم بسازیم. ما بر ویرانه های جمهوری اسلامی است که باید کشور رو بسازیم. این فرق بسیار مهمیه. یعنی جمهوری اسلامی رو بزنیم، تمام دم و دستگاه بوروکراتیک نظامیش رو داغون بکنیم، و یا بذاریم یا بدتر از اون تقاضا کنیم که یک دولتی بیاد و با جنگ بخواد کمک کنه که ما قدرت بگیریم. با جنگ شما به صلحی پایدار، به دموکراسی نمیرسید. شما بهتر از من میدونید که در کوله پشتی هیچ سرباز آمریکایی و اسرائیلی به هیچ کشوری از جهان دموکراسی وارد نشده. اما یک استبداد میتونه بره و استبداد دیگه ای جاشو بگیره و البته دلمون خوش باشه که تغییر کرد. راه‌های دیگری وجود داره که تضمین میکنه قدرتگیری خود مردم رو و این روند دموکراتیک رسیدن به قدرت رو. سازماندهی کنید، همدیگر رو ببینید، با هم صحبت کنید برای چنین روزی. تعیین سیاست کنید چه خواهید کرد اگر فردا وسط شهر شما یک بمب منفجر بشه، یک موشک بیاد و منفجر بشه. چه میکنید؟ چه آمادگی دارید؟ برای همین هستش که یک فکر کردن، آمادگی فکری، تصمیم گیری برای
اقدام در اون روزها بسیار مهم است و نیروهای سیاسی که به این موضوعات فکر نمی‌کنن و دائم درگیر تحلیل درگیری‌های این دو طرف هستن دارن خطا میکنن و خیانت میکنن به آینده این مملکت و مردم ایران. برای اون روزها ما باید نقشه راه داشته باشیم. اگر محتمل است درگیری نظامی از سوی اسرائیل با جمهوری اسلامی، نقشه ما برای فرداش چیه؟ در خارج از کشور میخوایم چیکار کنیم؟ چون جمهوری اسلامی احتمالاً بسیج خواهد کرد مثل حماس که کرد که بر موج ضد جنگ، بر موج ضد سیاست‌های اسرائیل سوار بشه و از اون به نفع خودش بهره بگیره. ما چجوری این تفکیک رو میکنیم که نشون بدیم علیه هر دو جریان ارتجاعی و دولت‌های ارتجاعی هستیم، هم دولت جمهوری اسلامی هم هر دولت جنگ طلب خارجی دیگه‌ای. اینا موضوعات مهمیه که اگر بحث درگیری نظامی و خطر حمله به ایران رو داریم راجبش بحث میکنیم، راجب فردای اون روز صحبت بکنیم. نقش مردم، نقش نیروهای سیاسی در حمله به دولت خودی بدون اینکه هیچ امتیازی به یک دولت جنگ طلب خارجی داده باشیم. ماهاست اعتراضات گوناگون، از اعتراضات ناموایان شما بگیرید تا اعتراضات خانواده‌های زندانیان سیاسی، تا اعتراض به بی‌آبی، تا اعتراض بدون بی‌سوختی و بی‌برقی در تبریز، در تهران، در شهرهای مختلف ایران ادامه داره. یعنی ما با یه جامعه روبرویم دائم داره اعتراض میکنه و جمهوری اسلامی داره کار خودش رو میکنه، همچنان این جامعه داره کشته میده و این رسانه ها نشستن و دارن بحث خطر حمله اسرائیل رو مطرح میکنن و البته با چنان شعفی که شما فکر میکنین اینا مثل که هیچ کس رو ندارن تو ایران، به اون مملکت هم دیگه هیچ دلبستگی ندارن و اگه اینو بگی حتما پشت جمهوری اسلامی هستی. جمهوری اسلامی باید برود، به قدرت این مردم خواهد رفت و چنانچه حمله نظامی به جایی مثل بیت خامنه‌ای یا مراکز نظامی صورت بگیره، باید این مردم برنامه داشته باشن که ازش به نفع خودشون استفاده بکنن. در غیر این صورت دوستان عزیز هر اتفاقی بیفته، چه یک جنگ تمام عیار که من احتمالش رو بسیار بسیار کم میدونم، یا چه یک درگیری نظامی از سوی اسرائیل به برخی هدفهای نظامی و تسلیحاتی جمهوری اسلامی، باید ما بدونیم میخوایم در قبالش چه بکنیم، چجوری از موقعیت به دست آمده که به نوعی تضعیف بیشتر جمهوری اسلامی میتونه محسوب بشه و البته صفوف خودش هم میتونه سفتر بشه تو این وسط. به این معنی نیست که اگر این حمله نظامی صورت بگیره بعد جمهوری اسلامی بلافاصله تمام ارکانش از هم میپاشه. این هم تصویر دروغینیه که ارائه میشه. اگر قرار است مردم قربانی چنین حملات نظامی باشن و آسیب اصلی متوجه مردم باشن که خواهد بود، یعنی هر گونه تحول مترقی و دموکراتیکی در ایران که جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنه و مناسبات دموکراتیکی رو پابرجا بکنه با جنگ حاصل نخواهد شد. از یک مرده بچه زنده به دنیا نخواهد اومد. مهمترین سیاست امروز مقابله و اعتراض و سازماندهی مبارزه علیه جمهوری اسلامی و دست‌هایی که به تقویت جمهوری اسلامی در داخل می انجامند است. به این معنی سیاست علیه جنگ با سیاست مبارزه علیه جمهوری اسلامی به شدت گره خورده است. این موضوع فراموش نکنیم. اجازه ندیم موضوع جنگ و جنگ طلبی دیگران به جنایات جمهوری اسلامی در داخل سایه بندازه. ممنون که با من بودین و ولتاژک رو تماشا کردین. اگه دوست داشتین این ویدیو رو برای دوستان آشنایانتون بفرستین. به امید دیدار و به امید اینکه مردم ایران بتونن از این روزهای سخت با درایت و هوشیاری گذر بکنن.